اگه مالیت عرفی داره و انصرافی نیست، مبادلت مال به مال، بله میگه مالیت نداره یا میگه انصراف داره از مسئله، یعنی مال دنیاست فقط. مثل اینکه جماعتی مثل شیخ انصاری و یه عده‌ای از اعراض میرزای بزرگ و صاحب جواهر و اینا در معونه الخمس بعد المعونه گفتن معونه دنیا باید باشه، منصرف از معونه آخرته. اگر یک کسی از سودی که امسال برده کفن خرید، حتی اگر امسال مرد کفنش کردن تو این، باید خمسشو بده. یعنی انصراف اگه هست، حتی اگر مالیت داشته باشه فایده نداره. مالیت داشته باشه انصراف هم نباشه، حالا کن چه گیری داره. عرض که پس بگید مالیت نداره، قبول. عرض شد مالیت باشد انصراف هم نداشته باشد ازش. بله اعتبار مالیت هیچ اشکال نداره. بله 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 مالیت عرفی باشه کافیه. و نسبت به مسئله بهشت و آخرت این ادله انصراف داره عادتا ازش.